سلام دوستای عزیز، به یکی دیگه از برنامه‌های آشپزی با ویدا خوش اومدین. توی این ویدیو طرز تهیه شله زرد رو براتون آماده کردم. امیدوارم که خوشتون بیاد. مواد لازم: برنج 1 پیمانه، شکر 2 پیمانه، گلاب 1/3 پیمانه، خلال بادام 50 گرم، کره 50 گرم و زعفران دم کرده به میزان لازم. برای درست کردن شله زرد شما باید برنج رو از 24 ساعت قبل حتما خیس کنید. برای این کار هم بهتره که از برنج نیمدونه استفاده کنید. اگر زمان کافی ندارید، برنجی رو که با آب گرم خیس کرده بودید داخل غذا ساس بریزید و با چند پالس کمی اون رو خرد کنید. حالا برنج رو داخل ظرف مورد نظرتون بریزید و به ازای هر 1 پیمانه برنج 7 لیوان آب به اون اضافه کنید. ظرفتون رو روی حرارت کم گاز بذارید و اجازه بدید که برنج آروم بپزه و دونه هاش بشکفه. بعد از گذشت نیم ساعت، همونطور که توی تصویر میبینید، برنج کاملا پخته و دونه هاش شکفته شده و به اصطلاح وا رفته. تو این مرحله زعفرون رو اضافه میکنیم. میزان اون هم بستگی به سلیقه خودتون داره. زعفران دم کرده رو کم کم اضافه کنید و خوب هم بزنید تا به رنگ دلخواهتون برسید. حالا شکر رو اضافه میکنیم. بعد از ریختن شکر، برنج دوباره آب میندازه، پس بهش زمان بدید تا دوباره غلیظ بشه. دلیل این که اول زعفرون رو ریختیم و بعد شکر برای این بود که مطمئن بشیم همه دونه های برنج با زعفرون کاملا رنگ میگیرن. گلاب و کره رو اضافه میکنیم و شله زرد رو خوب هم میزنیم. بعد از گذشت 10 دقیقه خلال بادام رو اضافه کنید. تو این مرحله درب ظرفتون رو ببندید و اون رو به مدت 20 دقیقه روی یک شعله پخش کن با حرارت ملایم بذارید و بهش زمان بدید تا کاملا دم بکشه. با این کار باعث میشید که شعله زردتون کاملا جا بیفته و دیگه آب نندازه. همونطور که در تصویر مشاهده میکنید شعله زرد کاملا جا افتاده. اون رو در ظرف مورد نظرتون سرو کنید. اجازه بدید تا کاملا سرد بشه و یک لایه روی سطح اون ایجاد بشه. اون رو تزیین کنید و آماده سرو هست. امیدوارم که از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. همچنین خوشحال میشم که ویدیوهای ما رو لایک کنید، به اشتراک بذارید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید.